دوستان گرامی، این مدل مانتوهای کتی مناسب هر فصلی هستند به شرطی که با پارچه‌های مناسب همون فصل دوخته بشن. 2 متر پارچه عرض 150 از پارچه‌های کتان نخی، لنین و کرپ‌های گرم پایین لازم داریم. در این آموزش نحوه تهیه الگو، در آموزش بعدی دوخت کامل و همچنین لینک‌های هر دو آموزش را در قسمت کامنت‌ها خواهم گذاشت. برای تهیه این مدل کت احتیاج به الگوی کیمونو داریم. برای تهیه الگوی کیمونو هم باید از الگوی پشت استفاده بکنیم. به هر سایزی که هستین و به هر روشی که بلدین برای خودتون الگو تهیه کنین، ابتدا الگوی پشت رو تهیه بکنین. بعد از اینجا اینو میذارین روی کاغذ دیگه، با یک خط مستقیم اینجا رو به اینجا وصل بکنین. اگر در این قسمت پنس گرفتین، اولین کاری که انجام میدین 1.5 سانتیمتر از این گوشه سرشانه بالا میایم و اینو علامت میزنیم. بعد با یک خطکش بلند این خط رو از این گوشه سرشانه امتداد میدیم به هر اندازه‌ای که میخوایم قد آستینمون باشه. از این گوشه حلقه آستین به اندازه 5 تا 7 سانتیمتر پایین میایم، یه علامت میزنیم. دوباره از این گوشه تا اینجا 5 تا 7 سانتیمتر بیرون میریم و اینم یه علامت میزنیم. حالا این قسمت هر چقدر شد، مثلا 5 سانتیمتر شده، از این قسمت هم باید همون 5 سانتیمتر رو بهش اضافه بکنیم و قد لباس رو به دلخواه خودتون اضافه بکنیم. یک خط مستقیم میکشیم تا روی این علامتی که اینجا زدیم. حالا هم لباس رو گشاد کردیم کلن، هم قد رو بهش اضافه کردیم. با استفاده از یک گونیا در این قسمت که قد آستینمون شد، به اندازه مچ آستین با استفاده از یک گونیا پایین میایم و این قسمت گونیا باید عمود بر این خط باشه و مچ رو هم رسم میکنیم. اندازه مچ رو تعیین میکنیم، بستگی داره به مدلش که اندازه مچ چقدر باشه. حالا من اینجا 20 سانتیمتر در نظر گرفتم، این دیگه سلیقه‌ایه. بعد این خط رو مستقیما وصل میکنم، خط زیر حلقه آستین رو به خطی که اینجا در خط پهلو داشتم. در این قسمت برای این که میخوام کیمونو داشته باشم، بستگی داره به این که شما بخواین کیمونوتون رو چقدر در اینجا گشاد بکنین. میتونین 3 تا 5 سانتیمتر اینجا علامت گذاری بکنین برای هر دو طرف و هلال این کیمونو رو رسم بکنین. در این مدلی که ما داریم همین اندازه خوبه. باید از این قسمت بازم با استفاده از یک گونیایی که عمود بر این خط رو هم بکشین، چون ما اینجا روی مدلمون یه برش داشتیم. قبل از اینکه بخوام الگو رو قیچی بکنم، اگه دقت کرده باشین الگوهای کیمونو موقع پوشیدن یک مقدار یه قسمت جلو به پشت کشیده میشه. برای اینکه این مشکل رو هم رفع بکنیم و این مشکل رو هم نداشته باشیم، میتونین از این قسمت به اندازه 1 سانتیمتر بالا بیاین، به اندازه 1 سانتیمتر حلقه گردن پشت رو تغییر میدین و این 1 سانتیمتر رو روی این خط آستین اضافه میکنیم به آستین قسمت پشت. به این ترتیب الگوی کیمونو قسمت پشت آماده شد. چون روی این طرح ما یه برش داشتیم، اینجا این قسمتیه که باید قیچی بشه. این قسمت که آستینه و اینجا یادتون باشه ما 1 سانتیمتر بهش اضافه کردیم، از اینجا باید بذارم روی دلای بسته پارچه. برای قسمت جلو هم از همین الگوی قسمت پشت اینجا استفاده کردیم، منتها اینجا باید 1 تا 2 سانتیمتر به خط وسط جلو اضافه بشه که من حدود 2 سانتیمتر بهش اضافه کردم. اما برای حلقه گردن هم
بستگی داره به مدل یقه‌ای که میخواین برای این لباس درست بکنین. حالا از اینجا میتونین بسته به مدل لباستون از این قسمت به اندازه‌ای که لازم دارین پایین بیاین و اینم علامت بزنین که بشه حلقه گردن قسمت جلو. اما اون طرحی که ما اینجا داشتیم روی لباسمون، برای مشخص کردن جای جیب نمایی که اینجا داشتیم از این خط وسط جلو جادومه را در نظر نمیگیرم. از این خط وسط جلو به اندازه 1/2 فاصله 2 نوک سینه میتونم داخل بشم که اینجا شد حدود 10 سانتی متر. از این 10 سانتی متر به بعد اون جای این جاییه که ما میخوایم جیب نما رو اینجا بذاریم. حدود 12 سانتی متر هم برای این جیب نما من گذاشتم. حالا به این شکلی که میبینید این علامت میزنم که موقعی که اینو قیچی کردم این علامت ها مشخص باشه که جیب نما رو میخوام روی کجا وصل بکنم. اما برای جیبی که اینجا ما داشتیم، برای مشخص کردن جای جیب هم از این گوشه سرشانه به اندازه بلندی بالاتنه پشت پایین بیاین و یک خط مستقیم بکشین. این شد خط کمر. از این خط کمر 5 سانتی متر پایین بیاین، یه علامت بزنین. از این قسمت هم 7 تا 8 سانتی متر پایین بیاین، اینم یه علامت بزنین. با توجه به این دوتا علامتی که دارین میتونین به صورت کج این قسمت جیب رو یک خط اینجوری طراحی بکنین که این خط رو حدود 14 تا 16 سانتی متر در نظر بگیرین. خوبه. اینم محلیه که ما میخوایم جیب رو روی این قسمت بدوزیم که پهنایی که برای این قسمت جیب میخوام بذارم حدود 3 سانتی متره. در قسمت سرشانه جلو میتونین 1 سانتی متر پایین بیاین چون 1 سانتی متر به سرشانه پشت اضافه کردم. الان من اینجا رو که قیچی میکنم 1 سانتی متر حدوداً پایین تر از خطی که دارم اینو قیچی میکنم. این قسمتی که جیب نما روش نصب میشه قیچی میشه و جداگانه این قسمت روی پارچه قرار میگیره. قسمت شماره 1 جلو و شماره 2 جلو روی دولای باز پارچه قرار میگیره و پشت کیمونو هم که روی دولای بسته پارچه قرار میگیره. الگوی قسمت جلو که این برشش بود که رفته روی دولای باز پارچه، این قسمتی هم که اینجا اضافه گذاشتم برای این قسمتی که میخواد برگرده به حالت سجاف. اینم که قسمت بعدی جلو بازم در اینجا اضافه گذاشتم برای این قسمتی که به حالت سجاف میخواد برگرده در وسط جلوی لباس و اینم قرار دادم روی دولای باز پارچه. قسمت پشت رفته از این وسط پشت رفته روی دولای بسته پارچه و اینم قدیه که در نظر گرفتم برای لباس. اینم آستینه، چون پارچه من کم بود اینجا یه دوختی باید بهش بزنم که روی 4 لا قرار گرفته. اینم 4 لای پارچه برای آستین.